به مردم شریف ایران، من شهریار افشار هستم، میزبان شما در برنامه پالیتیکس 365. هر هفته ما یک گفتگوی جدید با شخصیت‌های برجسته سیاست، حقوق بشر، تجارت، تکنولوژی و اکتیویست‌های فعال در سراسر دنیا به توجه شما می‌رسونیم. اگر مایل هستین ما خوشحال میشیم پیامتون رو دریافت کنیم با تماس با 858-444-6506 یا info@politics365.com. با امید ایران آزاد بریم دنبال برنامه امروز. خوش آمدین شنوندگان عزیز به برنامه پالیتیکس 365. امروز یکی از افراد کمیونیتی که خیلی فعاله، جورنالیست، نویسنده، بنیانگذار یه مؤسسه غیر انتفاعی خانم تارا کنگرلو و پروفسور فکر کنم جورج واشنگتن و واقعا یکی از به نظر من مبارزین این جنبش ملی که هممون یه نقش کوچیکی توش داریم و خیلی خوشحالیم که خانم کنگرلو وقت کردین که با ما باشین امروز. میخواستم اگه لطف کنین خودتون رو معرفی کنین، یه ذره بک‌گراندتون رو، و بعد میریم دنبال این مؤسسه آرت آف هوپ و مخصوصا نظرهای شما از نظر حوادثی که این چند وقت پیش اتفاق افتاده، جهت این دیاسپورا، این جنبش ملی، نظر شما از نظر جورنالیست و یه صاحب نظر کارشناس در این زمینه چی هستش و گفتگومون رو ادامه میدیم. بله، مرسی، خیلی ممنون آقای افشار. من فقط یه تصحیح کوچیکی بکنم اگه اجازه دارم. من دانشگاه جورجتاون درس میدم. جورجتاون، ببخشید، عجب پروفسور هستم، نه جورج واشنگتن، جورجتاون سکول آف فارن سرویس. بله، خیلی ممنونم که گفتید. من تارا کنگرلو هستم، خبرنگار، نویسنده و بنیانگذار مؤسسه آرت آف هوپ که مؤسسه غیر انتفاعی هستش که حالا خوشحال میشم راجع بهش بیشتر توضیح بدم، ولی مؤسسه‌ای هستش که خدمات روان درمانی و سلامت روان رو برای پناهجوها و در اصل افراد جنگ زده ارائه میده و یه مؤسسه بسیار گراسروتس هستش و حاصل در اصل ریپورتینگ و کار من در منطقه هستش. من از سال 2014 بسیار بسیار تمرکز زیادی داشتم روی جنگ سوریه و عراق و مسئله داعش در منطقه و در نتیجه پخش شدن میلیون ها آدم توی کشورهای خاورمیانه، سوریه یا علل خصوص و عراقیا، و مسئله رفیوجی و منتال هلث همیشه با هم دیگه در اصل دست به دست میداد و توی کارها من دیدم که هیچ ارگان و مؤسسه بزرگ خیریه‌ای، حالا از چه از هم UN گرفته UNHCR، یعنی مؤسسه بزرگ تا مؤسسه کوچک، خیلی کم به این موضوع روان درمانی توجه میکنن. در نتیجه مؤسسه آرت آف هوپ رو شروع کردم و هدفمون همونطوری گفتم احیای سلامت روان از طریق بیشتر آرت تراپی، میوزیک تراپی و اکتیویتی های مختلف توی منطقه هستش که از سال 2016 مشغول به کار کردیم و الان هم اتفاقا در شرق اوکراین در خارکیف ما دو تا پروگرام داریم فاند میکنیم و اتفاقا هفته دیگه هم یه پروگرام جدیدی رو برای پناهجوهای سوریه‌ای که در اصل دابل تروماتایز شدن به علت زلزله بسیار وحشتناکی که در جنوب ترکیه و شمال سوریه اتفاق افتاد، برای اونا داریم شروع میکنیم و یه مؤسسه آمریکایی، یعنی it's an American non-profit 501c3 و برمیگرده به کار من به عنوان خبرنگار و نمیتونستم دست چشم رو ببندم روی این موضوع. اینم یه سهم کوچیکی هستش که من دارم توی حوزه به صلاح. خیلی عالیه، واسه اینکه خب خیلی ها فکر کنم شاهد حوادث جنگ و یا زلزله یا موضوع رفیجی میشن و کاری نمیکنن، اما شما دست به کار شدین و یه زحمتی، یه مسئولیت خیلی سنگین رو قبول کردین و فکر کنم ما هم همه از نظر ایرانی‌های دلسوز که سراسر دنیا هستش، بلاهایی که میدیدیم این حکومت سوریه به مردم سوریه و حالا زلزله و موضوعی طبیعی هم که بدبخت بودن بدبختر شدن دیگه،
واسه ما خیلی سخت اینو نگاه میکنیم، هر چقدر ما مشکلات خودمون رو داریم ایرانیا به این موضوع نگاه میکنن واقعا خیلی سخته. خاطر درود بر شما که این زحمت رو قبول کردین، واقعا کار خیلی استثنائیه به نظر من، واقعا استثنائیه. خواهش میکنم، لطف دارید، لطف دارید. بله همچنین گفتید، میگم من چون این موضوع رو کاور کردم، یعنی من شاید با صدها خانواده‌ای که از داعش فرار کردن و چه مصیبت‌هایی رو تحمل کردن مصاحبه کردم، من با خود اعضای داعش مصاحبه کردم، یعنی میدونید تراما و ترور وقتی که با هم توأم میشه و بهش توجهی نشه متاسفانه بسیار ضرر داره، نه برای خود فرد بلکه برای جامعه. ولی بله، برمیگرده به حرفه من به عنوان خبرنگار و موضوع، میگم سلامت روان و منتال هلت موضوعی هستش که من امیدوارم همه بهش بپردازن. حالا این هم سهم کوچیکیه که من دارم توی این حوزه. خیلی مهمه واقعا. حالا هم نتان سوریه خاورمیانه متاسفانه اثرهایی که حالا جنگ یا انقلاب یا زلزله به مردم داره، میگم ما همش نگاه میکنیم آدم های بدبختی میبینیم تو بدترین شرایط زندگی میکنن، بازم یه بلای سرشون میاد که اصلا یعنی قبول بله. انسان که نگاه میکنین بله. میگین اصلا من نمیتونم فکرم برداشتی که من کردم، شما دارین با این افراد مصاحبه میکنین، این واقعا the loss of hope تو چشاشون میبینیم، میگه من نمیتونم برگردم به کارم به زندگی خوبم تو آمریکا هرچی هستش. واقعا ما هم هرچی اینجا داشته باشیم، حتی بدترین روزمونم تو این کشور هنوز از بهترین روزی که بعضی وقتا این افراد داره تو اون اوضاع بهتره. بله یعنی واقعا نمیشه چیز کرد. خب این از این مؤسسه، یه کتاب هم تو از دیگاه نوشتین که من خیلی واسه من جالب بود که دیدم، اگه لطف کنی یه ذره توضیح بدین تز اون کتاب و ریسرچی که تو اون کتاب کرده بودین. بله خواهش میکنم. حالا من نمیدونم مخاطبین شما تا چه حد با کار من آشنا هستن، ولی من یه خبرنگار درست با اینکه ایرانی هستم، ایران بزرگ شدم و تقریبا دبیرستانم رو ایران تموم کردم و تا سن شاید بگم 23 سالگی رفت آمد بسیار زیادی داشتم ایران، ولی I'm an American journalist، یعنی من خبرنگار امریکایی هستم. کارم رو با NBC شروع کردم در لس آنجلس، لوکال نیوز، و بعدش رفتم CNN با وولف بلیتزر کار میکردم، بعد CNN اینترنشنال بودم و بعد الجزیره امریکا، و اتفاقا هیئت الجزیره امریکا رو از نیویورک ما با همکارم علی ویلشی و تیممون 2015 رفتیم ایران که این موضوع برجام رو اون موقع رو پوشش بدیم، و من کار خبری رو بسیار به صورت حرفه‌ای و به عنوان یک خبرنگار آمریکایی شروع کردم و خب خاورمیانه رو پوشش میدادم، مسائل انسانی، humanitarian issues، global affairs، women and children، و سال 2017 تقریبا فکر کنم شروع کردم، چون الجزیره آمریکا بستش در آمریکا و پرزیدنت جدید اون موقع آقای ترامپ اومده بودن و من نمیخواستم توی حوزه خبری باشم و میخواستم بپردازم به کتابم The Heartbeat of Iran که دو سال پیش 2021 واقعا باورم نمیشه دو سال گذشته 2021 در اومد، و آقای افشار این یه کتابی بودش که من به عنوان پابلیک سرویس انجام دادم و میگم نتیجه اون به زیاده برداشت کلی بودش که من از هم مطبوعات امریکا در رابطه با ایران داشتم، هم از به اصطلاح نبود یه نراتیو هیومنایز که توی جامعه آمریکا وجود داشت. الان راجبش بیشتر توضیح میدم، ولی جمع‌بندی کنم پروسه کار رو، این کتاب 3 سال طول کشید، یعنی آسونی نبود و اصلا برای من به عنوان یک شخص یه نفع، حالا هیچ نفعی نداشت به جز این که واقعا یه رسالتی بود که میخواستم بهش بپردازم و فقط و فقط به خاطر اینکه میتونستم توانش رو داشتم و به عنوان خبرنگار دیده بودم این فقدان به اصطلاح رسالت انسانی در رابطه با ایران و مردم ایران. حالا کتاب چی هستش؟ کتاب مجموعی هست از 24 تا داستان، نمیتونم بگم کوتاه ولی خیلی بلندم نیستن، پروفایل، یعنی کسی که مثلا مجله نیویورکر رو شما آشنا باشید، you know their profiles are very long، طولانیان و
مفصل هستن و بسیار نوانس هستن، یعنی یه ظرافتایی رو بهش اشاره میکنن که باعث میشه شما با اون جامعه بسیار آشنا بشید. و این 24 نفر افراد عادی جامعه ما هستن در ایران الان، یعنی از بالا پایین، چپ راست، فقیر، نمیدونم، ثروتمند، کانزرواتیو، لیبرال، LGBTQ کامیونیتی. یعنی من سعی کردم یک به اصطلاح تصویر بسیار رنگی و کلی از جامعه ایران بدم، ولی خب پس از شما یه جامعه 83 میلیونی رو 24 نفر هیچ وقت نمیتونن سمبول و نمایانگر اون جامعه باشن. ولی کتاب هدف اصلیش انسان سازی و هیومنایز کردن جامعه ایران برای مخاطب غربیه، مخاطبین من، مخاطبینی که به عنوان وقتی شما شبکه CNN کار میکنی یا NBC یا الجزیره هر جا ببینید متاسفانه هیومنایز نیستن، نه تنها ایرانی ها، ولی شما تو خبر نمیتونین جامعه رو هیومنایز کنین و جوری معرفی کنید به مخاطب غربی که بفهمه که من دغدغه های من با دغدغه های اون آدم یکی هستش، افکار من، آرزوهای من، ترسهای من، اندیشه من نزدیک به اون آدم هستش آقای افشار. و کسی که این کتاب من رو بخونه، مخاطب امریکایی من، اروپایی، خارجی، غیر ایرانی، متوجه میشه که واو، فرای این آخوندا و نمیدونم این دولت و فلان و این مسائل سیاسی، اینا 80 میلیون آدم هستن، این من، پس من برای اینها باید کیر کنم، من باید دغدغه اینها رو بفهمم و سهیم باشم. و این رسالت من بود و این هدف من بود از این کتاب. چون ببخشید صحبت کوتاه میکنم، ولی چون شما اگه نگاه بکنید در مطبوعات، ایران و ایرانی هیچوقت هیومنایز نشده و فقط و فقط از طریق یک پنجره بسیار تاریک و باریک از دید فقط پولیتیکال و نمیدونم آخوندا و احمدی نژاد و نوکلیر و اینها معرفی میشه و نشون داده میشه. و این کتاب میاد انسان سازی میکنه. و اینم من تاکید کنم و شاید تصحیح کنم که اگه کسی اینطوری فکر میکنه، این نیستش که حالا کتاب من میگه ایران نمیدونم مملکت گل و بلبل و همه چی، اوکی، نه نه نه، هیومنایز کردن، نورمالایز کردن نیست. چالش ها و چالش ها میتونه از دید انسانی کامیونیکیت بشه به مخاطب. و این کتاب فقط و فقط میاد احساسات رو برقرار میکنه که کسی که هیچ ایده و آگاهی از راجع به مردم ایران و ایران نداره آگاه تر بشه، که در آخر کر بکنه و در آخر دغدغه مردم ایران براش مهم باشه. چرا؟ چون باهاش حس اشتراکی داره. بسیار عالی، خیلی خوب گفتین و واقعا من میتونم تأکید کنم که تمام این 40 سالی که تو آمریکا بودم، ایرانی ها یا استریوتایپ شدن یا مارجنالایز شدن یا دیمونایز شدن. یه چیزی که نشدن هیومنایز نشدن. ابسولوتلی، ابسولوتلی. من اینو خیلی میخوام بهش تأکید کنم آقای افشار اگه اجازه بدید به من. خیلی مهمه ببینید، نه فقط ایرانیا، ببینید مثلا، اوکی، مثلا موضوع افغانستان پیش میاد، اوکی، من یه 3-4 ماه رو هدلاینه و دیگه نیستش، اوکی. موضوع افغانستان از بین نرفته، زنان و دختران افغانستان هنوز تو همون شرایط بسیار بدی کردن، ولی ما راجبش صحبت نمی کنیم. همچنین سوریه، نمیدونم، یمن، بنگلادش، سودان، جاهای مختلفی که من کاور کردم. ببینید ایران متاسفانه در مطبوعات غرب و در بین مخاطبین، میلیون ها مخاطب امریکایی و اروپایی، فقط و فقط از طریق پلیتیکس و جمهوری اسلامی و مشکلاتی که ایجاد میکنه تعریف میشه، میدونید. و متاسفانه مردم ایران رو به صورت یک قربانی نگاه میکنن و ویکتیمایز کردن، میدونید. و من به جد این رو میگم که در شرایطی تغییر ایجاد میشه آقای افشار که مردم یک کشور با مردم اون کشور مخاطب و متقابل ارتباط انسانی برقرار کنن و فکر کنن که ما عین اونا هستیم، شبیه اونا هستیم، دغدغه های ما، افکار ما این همه،
و نقطه مشترک داریم. وگرنه حالا در حد 3-4 ماه یکم شیر میکنن و یکم هدلاین میزنن و فلان، ولی دیگه دی موو آن. چرا؟ چون خط مشترک باهاشون نمیبینن. و مردم ایران ببینید 83 میلیون بسیار مردم قادر و توانا و مستعدی هستن و نسبت به میلیون ها افراد در اون منطقه نقطه مشترک بسیار زیادی با مردم آمریکا دارن. و ما باید روی اینها تمرکز کنیم که وقتی اتفاقاتی مثل اتفاقات پاییز گذشته میفته، مردم آمریکا یه دقیقه دلشون نسوزه، دمند کنن، بگن نه اینا هم نوع ما هستن، این ما هستن، امپاتی داشته باشن و دمند کنن چینج رو، وگرنه چینجی ایجاد نمیشه. متوجه این؟ درست میگین و این یه پروسس خیلی سختیه، طولانیه، واسه اینکه چینج، حتی میگم شاهزاده هم اشاره کرده بهش که ما خودمون بر فرهنگ خودمون عوض کنیم. وقتی در مورد دیاسپورا حرف میزنن و آمریکایی‌ها و خارجی هم که به یک کشور مثل ایران نگاه میکنن و سوریه و تمام کشور قاوری و افرادی که یه سختی های خیلی اصلا باور نکردنی میگشن هر روز، یه ذره بعد بیشتر امپاتی داشته باشن، یه ذره بیشتر درک کنن که اینا هم انسانن. بعد وقت مثلا من دیدم که مثلا حتی از این ور آب به اوکراین نگاه میکنن، میگن اونایی واسه اینکه چشماشون آبی و بلانده یه سختی های بیشتری دارن میکشن تا اونایی که چشماشون سیاه و موهاشون قهوه‌ایه. درست؟ یعنی یه natural racism تو این تو دنیا وجود داره که یه کشورهایی که اروپایین وسترنن آدم بیشتر دلشون میسوزه، بیشتر تو نیوزن. مثلا همین حوادثی که مثلا تو اوکراین هر روز شاهدشیم، خب ممکنه بمب انفجار نشه تو ایران، اما there is an economic explosion, social implosion happening in Iran all day long. به قول شما همون بچه های افغانستان، سوریه، بچه های ایران، همشون دارن همون سختی رو میکشن و مختم برای ما که شاهدشیم این برای آب واقعا سخت. خواسته مجددا درود بر شما بر اینی که نه تنها شاهد بی طرف بودین تو حوادث بین المللی و دنیا و حقوق بشر، اما شرکت هم کردین تا اونجایی که میتونین خیلی پشنتلی که سعی کنین اون حوادثی که شاهدش بودین بهتر کنین تا اونجایی که میتونستین. خواسته درود بر شما از اون لحاظ. به یه موضوع میخواستم فوری برگردیم و تا این دو دقیقه که وقت داریم یه اشاره کنیم به برجام که چند سال پیش اومد و آف کورس میدونین که الان هم که یه معامله دیگه هم پشت پرده داره اجرا میشه. اون موقع تا اونجا که من به خاطر میرم، اما خب شما اونجا بودین شاهدش به خیلی بهتر بودین، خیلی ها استقبال کردن از برجام، مثلا ایرانی های مقیم ایران، مثلا اینکه گفتن there was nothing else، یعنی کار دیگه نمیتونست بکنی، یعنی اون تنها چیزی که میتونست. مخواستم شما که شاهد اون حوادث بودین اون موقع رو مقایسه کنیم با الان که خیلی مخالف برجامن و حتی این دیل، یعنی پرسه این دیاسپورا کاملا دیدگاه عوض شده که تا این ور مکسیموم پرشر الان باید اجرا بشه، اما اون موقع یه به اصطلاح تو این یه دقیقه که وقت داریم یه مدت کوتاهی دیپلماسی هم آپشن بود. خب یه دقیقه خیلی کمه واسه این بحث، ولی خیلی نامردی کردین این سوال. ولی خب پس مجبوریم دوباره برگردیم به برنامه‌مون که ادامه بدیم. ببینید پس من واقعا یه دقیقه جمع‌بندی بکنم. ناکنید من فعال نیستم، من خبرنگارم و این دو از هم تفاوت داره و من همیشه روی مردم فوکس کردم و دغدغه‌های اونها. ببینید مردم ایران، مردم داخل ایران، من ایران زندگی کردم، بزرگ شدم. ببینید هر جمهوری اسلامی به کنار، یعنی مردم خستن از این رژیم و نمیخوان این رژیم رو، درسته؟ این یه چیزی هستش که کاتگوریکلی فکر می‌کنم ما همه با هم اگری بکنیم، ولی از لحاظ اقتصادی متاسفانه مردم ایران همیشه تحت فشار بودن و حالت خفقان داشتن و به اون پتانسیلشون نتونستن برسن، میدونید؟ و این بسیار بسیار نتیجه منفی داشته تو جامعه ایران. و شما اگه نگاه دقیقی بکنید، تحریم ها دولت جمهوری اسلامی رو قوی تر و ثروتمندتر کرده. شما الان جامعه ایران رو ناکنید، کسایی که پول دارن، کسایی که امکانات دارن، اونایی هستن که با دولت کار میکنن و اونایی که پول ندارن و طبقه متوسط رو به پایین هستن، افراد زحمتکش یک جامعه هستن و این یه ایمبالانسی که تو ایران وجود داره. و میگم متاسفانه
مردم جامعه ما در ایران قربانی هستن از لحاظ اقتصادی و چه قبل برجام چه الان چه بعد. ببینید هیچ کسی دلش بر حال مردم نمیسوزه. من صحبتام با این تمام بکنم چون وقت نیستش که ببخشید. پس میگم مجددا حتما باید برگردیم واسه اینکه این خیلی گفتگو جالبی بود برای شنوندگان، برای خودم نه تنها با تجربه‌های شما آشنایی پیدا کردیم با زحمت‌های شما، اما با دیدگاه شما در این حوادث بین‌المللی و اتفاقات بین‌المللی واقعا فکر کنم هممون رو روشن‌تر میتونیم بکنین با این صحبتاتون. خلاصه سپاسگزارم از وقتتون، از زحمتتون و حتما حتما لطف کنین برگردین به برنامه که بتونیم حرف خودمون رو ادامه بدیم. حتما حتما. مرسی از شما و مرسی از مخاطبینتون.